روزتون خوش دوستان، خوش اومدید به کانال من مریدات ام بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم که از 68 رشت تشکیل شده. بافتش بسیار ساده است، به همراه نقشه خوانی داریم. بیشتر جابجایی دونه های زیر و رو هستش و این قسمت جلوی کار، این قسمت پشت کار. قبل از اینکه این بافت رو پترنش رو ببینیم حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که من با آموزش های رایگان در این کانال هم در خدمتتون هستم. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. تعداد دونه ای که باید برای این بافت در نظر بگیریم باید مضربی از 14 باشه، یعنی 14 تا 14 تا به اضافه 2 تا دونه برای ابتدا و انتهای کار که دونه حاشیه‌مون هستش. و اینکه در نقشه چون به همراه نقشه خوانی هست، خطوط عمودی یعنی به زیر و خطوط افقی یعنی به رو. و حالا رجه 1 رو شروع می‌کنیم. دونه حاشیه رو نبافته بر میدارم و 7 دونه به رو بافته میشه. ببینید خطوط افقی 7 تا به ما میگه به رو بباف. 3 4 5 6 و 7 و حالا 7 دونه به زیر. 1 2 3 4 5 6 و 7 و حالا این دونه به رو، دونه حاشیه‌مون. رجه پشت کار که میشه رجه 2. دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. الان این دونه ها به رو هست، پس 7 دونه به روم رو میبافم و بعد 7 دونه به زیر بافته میشه. ببینید به این شکل. به این حالت رجهای پشت کار پس به همون شکلی که میبینم میبافم. در رجه 3 دونه حاشیه رو بر میدارم. این بار 8 دونه به رو میبافم. 2 3 4 5 6 7 و این دونه به زیر رو به رو میبافم، میشه 8 تا. حالا 1 2 3 4 5 و 6 دونه به زیر و این دونه به رو. رجه پشت کار به همون شکلی که میبینم بافته میشه. در رجه 5 دونه حاشیه رو بر میدارم. 7 دونه به رو میبافم. 1 2 طبق نقشه 4 5 6 و 7. حالا این دونه به رو به زیر میبافم. 1 دونه به رو میبافم و حالا 1 2 3 4 5 دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. رجه پشت کار به همون شکلی که میبینم. در رجه 7 دونه حاشیه رو بر میدارم. 6 دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5 6. حالا این دونه به رو به زیر، این دونه به زیر به رو، دوباره یه دونه به زیر، یه دونه به رو و 4 تا به زیر و این هم دونه حاشیه. ببینید در رجه 9 دونه زیر رو بر میدارم. این بار 5 تا به رو میبافم. 1 2 3 4 5. حالا یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو و حالا 3 تا دونه به زیر میمونه و این 3 تا دونه رو میبافم و این دونه حاشیه. کار به این شکل میشه. پشت کار رو میبافم. رجه 11 این بار یه دونه به حاشیه رو بر میدارم. 1 2 3 4 تا دونه به رو میبافم. یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو طبق نقشه.
یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو و این 2 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. دوباره رج پشت کار رو میبافم. در رج 13 این بار 3 تا دونه به رو میبافم. 2 و 3 و حالا یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، به زیر، به رو، به زیر، به رو، به زیر، به رو، به زیر و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل. پشت کار رو میبافم. در رج 15 این بار دونه حاشیه رو برمیدارم، 2 تا دونه به رو میبافم. دوباره میام. یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، به رو. در واقع داریم جودونه میبافیم. به رو، به رو، به زیر و به رو انتهای کار و این دونه حاشیه. پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. در رج 17 دونه حاشیه رو برمیدارم، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، به رو، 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 به زیر و این هم دونه حاشیه. به این شکل. پشت کار رو میبافم. اگر احیانا متوجه نشدید که رج روی کار هستید یا پشت کار، به این نختون نگاه بکنید. این نخ اگر سمت راست بود یعنی روی کار هستید. به اینم توجه کنید. حالا میام دونه حاشیه رو برمیدارم، دوباره جودونه باید ببافم، یعنی دونه روم تبدیل به زیر میشه، زیر تبدیل به رو میشه. طبق نقشه به این شکل تا انتهای کار میبافم. رو رو زیر میبافم، رو زیر رو، زیر رو، میبینید؟ زیر رو، دوباره زیر. داخل نقشه هم داره همینو میگه، رو و این دونه حاشیه. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. در رج 21 دونه حاشیه رو برمیدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم. دوباره میام دونه به رو، به زیر، به رو، به زیر، به رو، به زیر، به رو، به رو، به زیر و این 2 تا رو به رو میبافم و این هم دونه حاشیه. رج پشت کار رو میبافم. رج 23 دونه حاشیه رو برمیدارم، این بار 3 تا دونه به زیر میبافم. ببینید الان این نخم سمت راسته که میشه روی کار. حالا دوباره یه رو، یه زیر، یه رو، یه زیر، یه رو، یه زیر، یه رو، یه زیر. 3 تا دونه الان دارم روی میر که به رو می بافم. پس 3 تای آخر طبق نقشه به رو بافته میشه. رج پشت کار رو می بافم. رج 25 دونه حاشیه رو بر می دارم، این بار 1 2 3 4 تا دونه به زیر می بافم. دوباره میام به این شکل، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو. این 4 تا رو حالا به رو، 1 2 3 4 و این دونه حاشیه. یعنی در واقع 4 تا دونه به زیر اول، 4 تا دونه به روی آخر و این قسمت حالت جادونه، زیر رو به رو میبافیم، رو رو به زیر. پشت کار رو میبافم. در رج 27 دونه حاشیه رو بر میدارم، این بار 5 تا دونه به زیر میبافم، 2 3 4 و 5. حالا میام یه دونه به رو، یه دونه به زیر،
نگاه میکنم 2 4 5 دوباره یه دونه به رو، یه دونه به زیر و 1 2 3 4 و 5 و این دونه حاشیه. رج پشت کار رو میبافم. در رج 29 دونه حاشیه رو برمیدارم. 1 2 3 4 5 6 تا دونه به زیر میبافم. یه دونه به رو، یه دونه به زیر و حالا 6 تا دونه به رو. 2 3 4 5 6 و این دونه حاشیه. رج پشت کار رو میبافم. در رج 31 دونه حاشیه رو برمیدارم. این بار 7 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 5 6 و 7 و 7 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 و 7 و این هم که دونه حاشیه. کار رو ببینید. رج پشت کار رو میبافم. در رج 33 نقشش رو نمیذارم چون یه مقداری گیج کننده است. شفاهن میگم. دونه حاشیه رو بر میدارم. از این 7 دونه ببینید 1 2 3 4 5 6 7 دونه ای که به زیر بافتیم. میام 3 تا دونه آخر رو به این شکل میگیرم از پشت میارم جلوی کار و 1 2 3 و 4 تا دونه رو به این شکل میگیرم. حالا همه رو میارم سر میل از این 7 تا دونه به زیرم و میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 به این شکل و حالا دونه ها به رو 7 رو میبافم. 2 3 4 5 6 و 7 و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل میشه. در رج 35 دونه حاشیه رو بر میدارم و 1 2 3 4 5 6 7 دونه به زیر میبافم. حالا 7 دونه به رو. 2 3 4 5 6 7 و دونه حاشیه. رج پشت کار رو میبافم. برمیگردم. در رج 37 دونه حاشیه رو بر میدارم. 1 دونه به رو میبافم و 6 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 5 و 6 و حالا بقیه دونه ها به رو بافته میشه. به این شکل. رج پشت کار رو میبافم. در رج 39 دونه حاشیه رو بر میدارم. یه دونه به زیر، یه دونه به رو. 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر و 1 2 3 4 5 6 7 دونه به رو و این دونه حاشیه. در رج 41 دونه حاشیه رو بر میدارم. یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو و حالا 1 2 3 4 تا دونه به زیر. حالا به رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 و این دونه آخر رو به زیر میبافم و این دونه به دونه حاشیه. ببینید کار رو. پشت کار رو میبافم. در رج 43 دونه حاشیه رو بر میدارم. یه زیر، یه رو، یه زیر، یه رو، 3 تا زیر، 2 و 3 5 تا به رو. 1 2 3 4 و 5 یه دونه به زیر، یه دونه به رو و این دونه حاشیه. رج پشت کار همون شکلی که میبینم میبافم. در رج 45 دونه حاشیه رو بر میدارم. یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر،
یه دونه به رو و 2 تا دونه به زیر. حالا 1 2 3 4 تا دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو و یه دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. درجه 47 دونه حاشیه رو بر میدارم، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر. ببینید حالت جادونه پیدا میکنه. حالا 1 2 و 3 تا دونه به رو، حالا دوباره یه دونه به زیر، یه دونه به رو، ببینید طبق نقشه و دونه حاشیه. رجع پشت کار رو میبافم. رجع 49 دونه حاشیه رو بر میدارم، یه دونه به رو، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، به رو، به زیر، به رو، به زیر. 6 تا رو به این شکل میبافم. حالا 1 2 3 تا دونه به رو، دوباره 1 یه دونه به زیر، یه دونه به رو، به زیر، به رو، به زیر و این هم دونه حاشیه. ببینید این قسمت 2 4 5 تا دوباره یه زیر یه رو میبافیم. رجع 51 دونه حاشیه رو بر میدارم، حالا یه زیر یه رو میکنم، یه زیر، یه رو، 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 زیر، رو، زیر، انتهای کار با رو و این هم دونه حاشیه. کار رو ببینید. رجع پشت کار رو میبافم. رجع 53 دوباره جادونه زیر تبدیل به رو میشه، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، ببینید برعکس، به زیر، به رو، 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 به زیر و دونه حاشیه. رجع پشت کار رو ببافم. در رجع 55 دونه حاشیه رو بر میدارم، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر. ببینید الان 2 4 5 تا به این شکل بافتم. حالا میام 1 2 تا دونه به رو، 2 تا دونه به زیر و دوباره یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر و در انتهای کار یه دونه به رو و دونه حاشیه. رجع 57 دونه حاشیه رو بر میدارم، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر. حالا 1 2 3 تا دونه به رو، 3 تا دونه به زیر و دوباره یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو و یه دونه به زیر و دونه حاشیه. رجع 59 دونه حاشیه رو بر میدارم، یه زیر، یه رو، یه زیر. حالا 4 تا دونه به رو، 1 2 3 و 4. 4 تا دونه به زیر، 1 2 3 و 4. حالا یه دونه به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو و این هم دونه حاشیه. رجع 61 یه دونه به رو، یه دونه به زیر، 5 تا به رو، 1 2 3 4 5
5 تا به زیر 1 2 3 4 5 یه دونه به رو، یه دونه به زیر و دونه حاشیه. کار به این شکل. رج 63 دونه حاشیه رو برمیدارم، یه دونه به زیر و 6 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 5 و 6 و این دونه به رو و این هم دونه حاشیه. رج 65 دونه حاشیه رو برمیدارم، 7 دونه اول به رو، 2 3 4 5 6 و 7 و 7 هم به زیر. 1 2 3 4 5 6 و 7 و این هم دونه حاشیه. پشت کار رو میبافم. رج 67 دونه حاشیه رو برمیدارم، 7 دونه به رو میبافم. اینجا باز نقشه رو نمیذارم چون یه مقداری گمراه میکنه، پس این رج هم ما نقشه نداریم. الان 2 4 3 تای آخر رو این حاشیه رو در نظر نمیگیرم، در میارم بیرون. حالا این 4 تا رو از جلو میگیرم به این شکل، میارم سر میلی 3 تا رو هم و حالا 1 2 3 4 5 6 و 7. جابجایی بود و این هم دونه حاشیه. رج پشت کار که بافته بشه دوباره از رج اول شروع میکنیم، یعنی بافت ما از 68 رج تشکیل شده.